اگر همین دود اومد در اومده در خانه بجو میشه. یکی کودک‌ها در همین قد کوچه یا نمیفهمن که ضرر داره یا همین نفس کشیده استن. ما به خدا ایروی همین زواد شده به ماسک گشته نمیتونم، الرژی دارم. اول مثلا 15 تا 20 هزار پول مثلا میافتیم هر ساله همین مثلا میوه دیگه از آب چنگ زلال که دیگه همه خوکشی نوبت دارو میشه دیگه نوبت چی یا خیروز همینجا شیشته نمیشه بیرون اودا خونه میدوره تریزور مخم میکنی همون تام دود میدوره ما مقابل زواد نیستیم، فقط زواد زمانوی کنن. این همه